خانم رو دیدم که اومده بودن کنار خیابون پارک کرده بودن. مثلا فرض کن بیان اینجا مثلا پارک کنن ماشینشون یه جای تقریبا خطرناک و جایی که کسی پارک نمیکنه معمولا. بعد ستایی رفته بودن توی مثلا چمنای همینجا هم نشسته بودن یا اینطور جایی بود دقیقا میگذاشتم. بعد داشتن صبحونه میخوردن. یه ذره چی میگن خرق عادت میشه، خلاف عادت هم، چون معمولا این اتفاق نمیافته. چرا اینطوری داشت انقدر بی ملاحظه رانندگی میکرد با اینکه راننده سرویس بچه ها هم هست؟ اشکال نداره. حالا یه موضوعی که امروز اومدم بهتون بگم درباره اینه که من در بسیاری موارد از زندگی دقت لازم و کافی ندارم و جزو اون هسته آدمایی هم که از نظر اجتماعی، روحی و ذهنی نیاز به یک وکیل دارم. نیادیم باشه، اما از نظر پولی نمیتونم. داشتم صحنه‌های خطرناک می‌آفریدم. البته با اون ماشینه که من الان داشتم صحنه خطرناکی باهاش می‌آفریدم بعدیه بوق زد، چون واقعا نیازمند بوق بود. بله داشتم میگفتم که از نظر پولی نمیتونم وکیل بگیرم، اما واقعا نیاز دارم به یه وکیل. حالا چی شده؟ من حدوداً 7-8 سال پیش یه مبلغی داشتم و تونستم با یه مبلغی هم که حالا میتونم رهن بدم این دوتا رو جمع کنم و هم یه خونه بگیرم. پس نتیجتا من بدون اون پول رهن اون خونه نمیتونستم این خونه رو بگیرم. از اونجایی هم که این اتفاق مال چندین سال پیشه و الان دیگه یه جورایی شده خونه گرفتن شده خیال، اصلا دیگه نمیشه سمت خونه رفت با این مبالغی که برای خرید خونه ها به آدم میگن. پول رهنش هم هنوز نتونستم جور کنم که بدم به طرف بره و اون خونه کامل برای خودم بشه. بعد از این همه سال فکر کن انقدر هزینه های زندگی بالاست، اصلا دیگه نمیتونم پول سیف کنم و اونم به این مبلغ که بخوام حالا خونم رو خالی کنم. حالا قضیه من برمیگرده به دیروز روزی بود که من باید میرفتم و قرارداد اجاره رو تمدید میکردم. قراردادی که خیلی شبیه بود به قرارداد ترکمنچای. ما 2 هفته قبل با این بنده خدا صحبت کردیم و حالا بستیم دیگه چقدر. بعد اون قضیه شروع کرد به نوشتن و گفت چقدر؟ گفتم 120 با اون مبلغ قبلی. بعد گفت مبلغ قبلی با 120 نه خانوم، منظور من این بودش که شما کلا با اون قبلیه بشه 120. فرض کن تفاوت بین مبلغی که من میگفتم و اون میگفت 70 میلیون تومان بود. 70 میلیون تومان تو قرارداد اجاره مبلغ بالاییه. شاید تو قرارداد خرید بعضی 70 میلیون مثلا، حالا من داشتم 50 میلیون هم حتی تخفیف دادن، اما 70 میلیون برای قرارداد اجاره زیاده. بعد من خیلی مهربون و خوب دیگه هیچ بعدی به خودم نگم روی این بسته بودم. فکر کن رفته بودم یه فکری برای 120 تومن کرده بودم و انقدر من حواسم هست. میبینید واقعا من نیاز به وکیل ندارم. هیچی دیگه، من به حرف اونا رفتم. آخر همون کاری که اونا میخواستم، همه تقصیرها رو گردن خودم خوابوندم. البته که شاید هر کسی دیگه ای بود این کارو نمیکرد،
اما متاسفانه من مبلغش رو نداشتم که بهشون بدم که بخوام بلندشن از اینجا، وگرنه مطمئن باشید اصلا نمیخوام که اینجا بمونه، لااقل اونجا خالی بشه خودمون بریم. چرا بذارم دیگرون استفاده کنن؟ چون خیلی دوستش دارم اون خونه رو. چی بگم، خیلی خندم گرفت اینقدر تفاوت. بعد اما یه چیزی هم بگم، این بنده خدا نمیخوام بهش خورده بگیرم بگم آدم بدیه و اینا، اما دقیقا یه کلمه ای گفت که اصلا تو مکالمات 2 هفته قبلمون این کلمه نبود، واقعا نبود. متاسفانه چون از قبلم اقدام نکردم نمیتونستم هیچ مستاجر دیگه ای رو جایگزینشون کنم. یعنی اگر مستاجر داشتم برای جایگزین کردن شاید این کار رو انجام میدادم. چون مثلا برگشت گفت آره من گفتم 70 روش بذار، هیچ وقت کلمه 70 به دهنش نیامد، چون همین کلمه کلی از این سوء تفاهمی که بین ما پیش اومده بود رو از بین میبرد. خب تا یه سفر دیگه من خداحافظی کنم ازتون. خداحافظ.